سلام علیکم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوام کارخانه آبجوسازی آرگو رو بهتون نشون بدم. کارخونه که 90 سال قدمتشه، اما از 40 سال پیش تا الان دیگه محصولی رو تولید نکرده. این ساختمون حدود 40 سال متروک باقی مونده بود تا اینکه اخیراً برای برگزاری نمایشگاه‌ها و هنرهای معاصر ازش استفاده میکنن. وقتی که این کارخونه رو اینجا ساخته بودن حدود سال 1309. خب جمعیت کم بوده، خیلی مسکونی نبوده اینجا، ولی بعد از چند سال که این کارخونه کار میکرده جمعیت تهران افزایش پیدا کرده بوده. این اطراف خونه‌های مسکونی شده بوده. به خاطر همین مردم این محله از بوی نامطبوع تخمیر و الکل شاکی شده بودن. به همین خاطر یه نامه می‌نویسن همه مردم محل و درخواست میکنن که کارخونه به خارج از شهر منتقل بشه، که خب به درخواستشون هم بعد از مدتی رسیدگی میشه. این کارخونه تعطیل میشه و به خارج از شهر منتقل میشه. اینجا دیگه فقط میشده مغازه و آبجو میفروختن، دیگه تهیه نمیکردن. این آیتمایی هم که روی زمین میبینید توی حیاط مربوط به نمایشگاهی که الان برقراره به اسم فردا سوال است. ولی خب در نمایشگاه در داخلیش بسته بود و من متاسفانه نتونستم برام اونجا فیلمی بگیرم. این دری هم که الان اینجا هست کافه هست. اینا باکس هم که اینجا هست میز و صندلیایی که برای کافه گذاشتن. شاید تجربه جالبی باشه یه سر بیاید اینجا از کافهش استفاده کنید و خب محیط کارخونه که الان بازسازی هم شده رو ببینید. عکسایی از داخل کارخونه که الان بازسازی شده و خیلی هم قشنگ و تمیز درش آوردن رو آخر ویدیو براتون میذارم، نگاه کنید حتما.